سلام دوستان، فکت هستم و در این ویدیو با یکی از مطالب نقشه بیداری بزرگ در خدمت شما هستم. امیدوارم تا انتهای این ویدیو را تماشا بفرمایید. لطفاً سابسکرایب را فراموش نکنید و مطالب من را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. خزندگان هیچ گونه بیگانه دیگری به اندازه خزندگان ترس را به انسان انتقال نمی‌دهد. این موجودات از نظر ظاهری مار و سوسمار و از نظر طبیعت بدخواه هستند. آیا ممکن است که نژاد خزندگان همان شیاطین و موجودات شیطانی باشند که بشریت را از اوایل تاریخ عذاب دادند؟ بسیاری از محققان بیگانه فرض می‌کنند که این موجودات ممکن است شخصیت‌های اساطیری باشند که در متون متعدد مذهبی باستانی و باورهای عامیانه از آنها سخن گفته شده است. در اسطوره شناسی اساطیر چینی احترام خاصی برای موجودات خزنده وجود دارد. پادشاهان اژدهانما با قدرت خاصی به تصویر کشیده شدند که توسط اژدهان آسمانی در عرابه‌های آسمانی خود جابجا می‌شوند. در روایت‌های اسلامی جن‌ها موجوداتی از آتش هستند که بعضی اوقات به عنوان موجوداتی شبیه مار ظاهر می‌شوند. گفته شده است جن‌ها نیز توسط خدا آفریده شدند. در روایت‌های دیگر مذاهب و همینطور داستان‌های دیگر فرهنگ‌ها نیز می‌توان موارد مشابهی را مشاهده کرد. برخی از محققان معتقدند موجودات فرازمینی از ابتدای تاریخ بشر بر انسان تأثیر گذاشتند و باعث ایجاد فرهنگ‌های مختلف اما مشابه در میان انسان‌ها شدند. زکریا سیچین نیز معتقد بود که آنوناکی‌ها یک نژاد باستانی را به عنوان برده برای انجام مقاصد خود استفاده می‌کردند. همچنین ادعاهایی وجود دارد که مار در واقع استعاره‌ای از نژاد خزندگان بوده است که حوا را متقاعد کرده که با چشیدن میوه ممنوعه دانش سوگند خود را به خدا بشکند. آیا این اسطوره‌ها و تفسیرهای مختلف در روایت‌های فرهنگ‌های مختلف می‌توانند تأییدی بر وجود نژاد خزندگان باشند؟ تصور می‌شود این موجودات از سیستم ستاره‌ای دراکو باشند، اما آنها برای رسیدن به زمین راه طولانی را طی کردند و این مسیر برای آنها پر از نبردهای مختلف بوده است. همانطور که در مقاله و ویدیوهای مالک و لموریا به آن اشاره کردم، آنها این اتفاقات را در سیارات دیگر مانند سیاره مالک نیز تجربه کردند و همیشه با مقاومت دیگر نژادها روبرو شدند. و اکنون بعد از آن نبرد بزرگ و نابودی سیاره مالک، آنها برای داشتن یک مکان ایمن برای زندگی در سیستم داخلی منظومه شمسی بر روی زمین هستند و سعی در کنترل زمین و زمینیان دارند. پیشنهاد میکنم برای شنیدن مطالب و اطلاعات بیشتر در این باره ویدیوهای من درباره سیاره مالک و همینطور لموریا را تماشا بفرمایید. خزندگانی که در سناریوهای آدمربایی مدرن با آنها روبرو هستیم معمولا موجوداتی بی‌رحم و منفی هستند. قد آنها تقریباً 2 متر است و قابل تشخیص ترین ویژگی آنها ظاهر آنهاست که سر، پوست و چشم‌هایی شبیه به خزندگان و مار دارند. کسانی که تجربه ربایش توسط آنها را داشتند، انواع رنگ پوست‌های آنها را از قهوه‌ای تا سبز، قرمز و گاهی سفید بیان می‌کنند. گفته می‌شود در بین خزندگان رنگ پوست و داشتن بال باعث تفاوت در مقام آنها می‌شود و خزندگان با پوست سفید به عنوان طبقه نخبه معرفی می‌شوند. دست‌های مشبک شکل آنها دارای 3 انگشت است و با نوک تیز بلند اغلب دیده می‌شوند. برخی از افراد ربایش شده توسط آنها از خراش و کبودی بر روی بدن خودشان گزارش دادند. در حقیقت اگر از خواب بیدار شدید و بی‌دلیل آثار کبودی بر روی بدنتان دیدین، احتمال دارد که شما را هم برای مدتی ربوده باشند. خزندگان موجوداتی از بعد 4 و 5 محسوب می‌شوند. بسیاری موافق هستند که خزندگان تمایل به ایجاد ترس در انسان دارند. این موجودات از ارتباط روانشناختی استفاده می‌کنند و کسانی که تجربه ربایش داشتند گزارش می‌دهند که به نظر می‌رسد خزندگان به طور عمدی احساسات انسانی را دستکاری می‌کنند. آنها با استفاده از یک ضربه روحی و عاطفی در افراد باعث ایجاد تروما می‌شوند که از طریق انرژی تولید شده توسط آن به عنوان منبعی از انرژی بهره می‌برند که ظاهراً از آن منبع انرژی نیز تغذیه می‌کنند. در متون مختلف مذهبی و در فرهنگ‌های مختلف به این موضوع اشاره شده است که موجودات غیر ارگانیک
از انرژی انسان تغذیه می‌کنند و با انجام گناه راه را برای ورود آنها به بدن خودمان باز می‌کنیم. گاهن در عمل حجامت در اسلام گفته می‌شود که بایستی خون از قسمت‌های خاصی از بدن یا همان چاکراها خارج شود که در گذشته به اصطلاح می‌گفتند با این کار جن از بدن خارج می‌شود. آنها می‌توانند خاطرات ما را دستکاری کنند و سناریوهای دروغین را برای پنهان کردن آدمربایی‌هایشان ایجاد کنند. همچنین گفته می‌شود که خزندگان می‌توانند به چشم انداز انسان دسترسی پیدا کنند و به هواپیمای آسترال حمله کنند. درباره هواپیمای آسترال پیش از این در مقاله و ویدیوی آسترال توضیح دادم و پیشنهاد می‌کنم ویدیوی من درباره آسترال و بند ناف نقره‌ای را در کانال یوتیوب من تماشا کنید. اما به طور خلاصه می‌توانم بگویم که آن یک بعد دیگر است که گاهی اوقات در ادیان از آن به عنوان برزخ نیز یاد می‌شود. جایی که روح وقتی از جسم خارج می‌شود برای مدتی به آنجا می‌رود. البته اکثر ما انسان‌ها آن را در هنگام خواب تجربه کرده ایم و به آن می‌گوییم دیدن رویا. گاهی اوقات که فکر می‌کنید بختک به روی شما افتاده، در حقیقت هنگام بازگشت به جسمتان از هواپیمای آسترال یا همان سطح اختری آنها یا همان خزندگان زودتر از شما به بدنتان رسیدند. خزندگان معروف هستند به استادان بزرگ تغییر شکل. آنها قادر به تغییر شکل به شکل انسانی هستند. در این باره افشاگری‌های مختلفی وجود دارد که از مهمترین آنها میتوان به افشاگری ویلیام تامکینز اشاره کرد. او میگوید در هنگام سفر به ماه وقتی نیل آرمسترانگ بر ماه قدم گذاشت، آنها با خزندگان روبرو شدند. او درباره شکل ظاهری آنها توضیح میدهد و میگوید آنها توانایی تغییر شکل به شکل انسان را دارند و از این روش برای کنترل ارکان‌های مهم حکومتی نیز استفاده می‌کنند. او میگوید جورج بوش پدر، بیل کلینتون و اوباما از خزندگان هستند. پیشنهاد می‌کنم ویدیوی افشاگری ویلیام تامکینز را در کانال یوتیوب من مشاهده کنید. دیوید ایکه نیز که یک محقق معروف است، رئیس جمهورها، پادشاهان و ملکه‌ها را خزندگان و بیگانگانی می‌داند که به شکل انسان تغییر شکل دادند که قصد دارند منابع موجود در سیاره زمین را به نفع خودشان کنترل کنند. اگرچه اغلب خزندگان را به عنوان موجودات جسمی می‌دانند، اما برخی ادعا می‌کنند که این موجودات خارج از بعد ما هستند. خزندگان به نظر می‌رسد موجودات جنگی هستند و تنها اراده به تسخیر و کنترل دارند. خزندگان به طور کلی با سفینه‌ای به شکل دیسک سفر می‌کنند. گفته می‌شود برخی از ربایش انسان‌ها توسط آنها از نظر ماهیت جنسی بوده و محققان را به این نتیجه می‌رساند که آنها ترکیبی بین انسان و خزندگان را ممکن است ایجاد کرده باشند. کسانی که تجربه ربایش داشتند گزارش دادند که در هنگام سفر با سفینه‌های خزندگان با موجوداتی از نوع دوزیستان مواجه شدند. همینطور گفته می شود اتحادی از نژادهای دیگر در کنار خزندگان وجود دارند و حتی بعضی از این نژادها برای آنها فعالیت می کنند. از بین این نژادها می توان به ساورین ها اشاره کرد. محققان فرض می کنند که بشر ممکن است هزاران سال توسط این موجودات تغییر ژنتیکی داده شده باشد و همینطور به بردگی گرفته شده باشد. تاریک‌ترین شایعه فراتر از دستکاری ژنتیکی است. برخی بر این باورند که خزندگان می توانند انسان را به عنوان گاو و حیوانات پرورش دهند تا برای تغذیه و خوراک انرژی از آنها استفاده کنند. در این باره پیشنهاد می‌کنم ویدیوهای بعدی من را حتما تماشا کنید. برجسته‌ترین محقق این موجودات دیوید ایکه، خبرنگار سابق ورزشی BBC است که یک محقق در مورد بیگانگان و فرازمینی هاست و اظهار می‌کند که خزندگان منبع بسیاری از مشکلات هستند که در حال حاضر جوامع سراسر جهان را کنترل می‌کنند. هدف آنها تسلط بر منابع و همه جوانب زندگی انسان نیست، از جسمی گرفته تا روانی. این که معتقد است که این طبقه حاکم نخبه به عنوان ایلومیناتی شناخته می شود. این حاکمان قدرتمند به دنبال این هستند که به هر طریقی در قدرت باقی بمانند. همانطور که در مقاله و ویدیوی مالدک بیان کردم، از آنها به عنوان ساکنان پلوتون یاد می شود و هر اقدامی که بر علیه نژاد انسان صورت می گیرد را می شود با آنها مرتبط دانست. ادعی هستند که ادعا می‌کنند با خزندگان صلح‌طلب در تماس بودند و این سوال را به وجود می‌آورند که آیا یک گونه را کاملا می‌توان شهر و طبقه بندی کرد یا خیر. اما بهتر است بدانیم آنها دارای نژادهای مختلفی هستند. دراکوها، خزندگان، ساورین‌ها، کاپلیان‌ها. بعضی‌ها می‌گویند خزندگان و آنوناکی‌ها یکی و یکسان هستند و استناد آنها حکاکی‌ها و کشفیات باستانی مرتبط به آنوناکی است. ولی فقط برخی از حکاکی‌ها نشانگر خزندگان است و این دلیل منطقی بر یکی بودن آنها نیست. همینطور بسیاری از آن نقش برجسته و حکاکی‌ها نیز چهره‌هایی را نشان می‌دهد که بسیار انسانی‌تر
و حتی پرنده به نظر میرسند. این میتوان به این معنی باشد که خزندگان یک گونه از آنوناکی‌ها نیستند، اما ارتباط‌هایی بین آنها وجود دارد. محققان میگویند اگر آنوناکی‌ها خالق انسان هستند و خدا نامیده میشدند، امکان دارد خزندگان همان شیاطینی باشند که در ادیان مختلف به آنها اشاره شده است. لطفاً ویدیوهای دیگر من را در کانال یوتیوب من مشاهده بفرمایید. سابسکرایب را فراموش نکنید و مطالب من را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. سپاس از همراهی شما.